چی کار میکنی؟ با هم همین قرار رو گذاشته بودیم دیگه. اصلا نظر منو پرسیدی؟ واقعا نمیخوای طلاق بگیری؟ اگه یه بار دیگه کلمه طلاق از دهنت در بیاد خیلی برات بد میشه. دوست دارم. گوش کن شروین، اگه میخوای زنده بمونی هم هیچ وقت نباید ریخته نهدده ببینم. حامد ببین چی میگم. چقدر خوب میشد اگه عروسی نیلی و شروینم با ما بود، مگه نه؟ الان با حرفای نیلو و با کاراش همش میترسم خدایی نکرده یه بلایی سر خودش بیاره. برای همینه که از ازدواج خودت خیلی خوشحال نیستی؟ چی داری میگی تو رضا؟ ببین نیروانا، حرف منو بفهم. الان هرچی که بوده دیگه تموم شده، نمیتونیم چیزی رو تغییر بدیم. حقیقت اینه که الان دیگه شروین ازدواج کرده. یه چیزی هم بهت بگم، اون روز که تو بیمارستان دیدم زنده داشت چقدر نگران شروینه، خیلی حسرت عشقشونو خوردم. داداشم عین این فیلم ها قشنگ روز عروسی زنده داشت دزدیدشو باهاش عقد کرد. خیلی باحاله. خوبی رضا؟ زنداداش چیه؟ اینقدر زود برات زنداداش شو؟ آره خب پس چی بگم بابا؟ داداشم عقدش کرده دیگه. آخه درسته بگم آیسان؟ بی خیال. دیگه خیلی داری مزخرف میگی. خیلی زود از زندگی شروین میره بیرون، اینو یادت باشه. فکر نکنم. چی شده؟ تو قرعه کشی بانک برنده شدی؟ نیلو پیام داده. یه جوری میخندی که نمیفهمم چی شده. معلومه که میخندم. خب تو هم باید به این مسائل بخندی. چی شده؟ شروین داره آیسونو طلاق میده امروز. همین الان چی بهت گفتم؟ این چرندیات دیگه چیه؟ داری شوخی میکنی؟ نه اصلا. خاله جان امروز خونه شروین بود و خودش از شروین شنیده که میخواد آیسانو طلاق بده. خب من نمیدونستم قراره بره اونجا، ولی آخه اینقدر یهویی چرا؟ برای تو یهویی بوده. من خیلی خوب میدونستم این ازدواج خیلی دووم نمیاره. منظورت تو چیه؟ چی میخوای بگی که اگه شوهرخاله برای ازدواج من و تو راضی نمیشد ما هم همینجوری فرار میکردیم یا عقد محضری میکردیم؟ ازدواج ما هم دوومی نداشت؟ بس کن نیروانا. دخترای خانواده دار سر به خود عقد نمیکنن رضا. اینا رو وقتی رفتیم خونه بهت یاد میدم. فعلا بگو ناهار رو کجا بخوریم؟ هر جا خواستی برو. الان خیلی خوشحالم، هر چی باشه میخورم. عجب خبر خوبی نیلو داد. ولی آخه چطور اینطوری شد؟ نمیخوام در موردش حرف بزنیم. نمیخوام چیزی از این قضیه بدونم. فقط یه غذایی میخوریم و میریم خونه. چی کار میکنی؟
با هم همین قرار رو گذاشته بودیم دیگه. اصلا نظر منو پرسیدی؟ یا با خودت فکر کردی اصلا نیازی نیست نظر منو بپرسی؟ همه این کارا رو برای خوشحالی تو میکنم. چی از خوشحال کردن من میدونی؟ بگو، چی میدونی؟ تو نمیدونی چجوری خوشحالم کنی. میخوای برگردی پیش عزیزانت دیگه. برای اینکه برگردی پیششون حتما باید به این قرار عمل کنم. منم دارم همین کار انجام میدم. بذار امضا کنم دیره. برای چی عجله داری؟ عشقم انقدر زود از سرت پرید. آقا حامد فقط تا امشب و فرصت داده. اگه سر وقت نرسونمت دیگه. اگه یه ذرم به فکر خوشحالی من بودی شروین، هیچ وقت همچین کاری نمی کردی. فکرشم نمی کردی. پس برای خوشحال کردن چی کار؟ اصلا تو چی میخوای؟ اینجا پیش من خوشحال نیستی مگه نمیخوای آزاد بشی؟ اونم که از داداشت. اونم میگه وقتی قبولت میکنم که من طلاقت بدم. خب من چی کار کنم؟ ببین به من بگو تو چطوری خوشحال میشی؟ هر کاری بگی میکنم. بگو. همچین آدمی چطور میتونه خوشحالم کنه که فقط همیشه اشکمو در آورده؟ من خیلی اشکتو در آوردم. دارم خودمو واسه همین تنبیه میکنم. خیلی اذیتت کردم مگه نه؟ اگه تنبیه من باعث میشه خوشحال بشی، مردنم هم واجب میشه. ولی اگه بازم ازم گله داری، تو خیلی سنگدلی. بذار امضاش کنم.
बस इश्क है कोई भी नहीं शर्त वफा इश्क बस इश्क है कोई भी नहीं शर्त वफा एक दीवानगी रग रग में जुनून जलता हुआ दिल बुझे या के जले कोई मिले या ना मिले फैसला आप ही करता है कह इश्क खुदा प्यार की गली में मर जाना इश्क है पर में बना दे जो दीवाना इश्क है تو به من گفتی که برای همیشه از خونتون رفتی. بعد الان داری میری اونجا؟ گفته بودم ولی چی؟ ولی نمیدونستم نظرت عوض میشه. منم باهات میام. چی؟ چرا انقدر تعجب کردی؟ مادر شوهرمه دیگه. در خونش برام بازه. منظورتو نفهمیدم. الان که تصمیم گرفتم همیشه کنارت بمونم تنهایی نمیفرستمت بری. باهات میام خونه مادر شوهر. تو با من میای خونمون؟ الان به مامانم خبر میدم. نه نمیخواد. بعضی وقتا سورپرایز کردن کیف میده. نیروانا که بهم گفت اصلا نمیتونستم باور کنم. خواهر واقعا اینجوری شده؟ واقعا همینجوری شده. اصلا فکرشم نمی کنی که چقدر خوشحالم. خودم الان پیش شروین بودم و بهم گفت داره آیسانو طلاق میده. خواهر اینطوری خیلی معرکه شد. اینجوری راه برای نیلوی من باز میشه. آخه نصیر خیلی نگران نیلوه. بابا جان به آقا نصیر بگو دیگه. بگو قول خواهرزنت خیلی قوله. نیلو عروس خودم میشه. انشالله خدا از دهنت بشنوه. همین بشه. نیلو حتما خیلی خوشحاله. آره چرا که نباشه. معلومه خبر خیلی خوبیه. حالا دیدی راه برامون چطور خود به خود باز شد؟ مجبورم نشدیم منت کشی کنیم. آره همینطوره. خیلی خوب فرح. من دیگه باید برم. الان باید برم اتاق شروینم رو تمیز کنم. غذایی که دوست داره رو براش بپزم، چون آیسانو که طلاق بده و بفرسته بره یه راست میاد اینجا. آره حتما. برو حسابی از پسرت استقبال کن تا بفهمه که مادرش چقدر دوستش داره و به فکرشه. باشه دیگه من باید برم. خداحافظ. خداحافظ. خیلی خدا. مامان من چی شنیدم؟ داداش آیسانو طلاق داده؟ آره. فکر کنم اصلا باورت نمیشه که من دارم از خوشحالی دیوونه میشم. آخه مگه میشه؟ داداش که اینقدر گیر داده بود که با آیسان میخواد ازدواج کنه. تا وقتی به هدفش نرسیده بود لج میکرد. همین که به هدفش رسید عشق و عاشقش کلن پرید. خودمم از قبل میدونستم اینطوری میشه، ولی اینقدر زود رو فکرشو نمیکردم اصلا. نمیدونم چرا اینقدر دلم برای داداش میسوزه. چرا باید دلت بسوزه؟ یادت نرفته که فقط به خاطر آیسان تو و نیروانا به بدبختی تونستین رابطتون رو حفظ بکنین. نه یادم نرفته، ولی الان که من و نیروانا داریم عروسی میکنیم نمیدونم مامان، خیلی به نظرت عجیبه هستم. هیچ چی دیگه عجیب نیست پسرم. من فقط از این خوشحالم که شروین خیلی زود متوجه اشتباهش شد. آیسان یه کاری کرده اینطوری بشه. یادت نره که اگه آیسان تصمیم داشت که با داداش بمونه هیچ قدرتی تو دنیا نمیتونست نظر شروین رو تغییر بده. اینم درسته، ولی همه ما از این خوشحالیم که آیسان خودش دشمن خودشه. خودش داره عین مار از تو لونش میاد بیرون. تو هم چقدر منو به حرف میکشی بچه. الان دیگه شروین میرسه. بعد اینکه آیسانو بذاره خونش باید براش غذا بپزم، اتاقشو آماده کنم. خیلی خوشحالم، خیلی.
واقعا نمیخوای طلاق بگیری؟ اگه یه بار دیگه کلمه طلاق از دهنت در بیاد خیلی برات بد میشه. پس حامد، اون برگشتنت خونتون، نمیخوام هیچ جا برم. میخوام همینجا بمونم. کنار تو. میخوام بشم ملکه خونت. باورت نمیشه؟ تعجب کردی؟ منم همینطوری متعجب کرده بودی. باشه، تعجب نمی کنم. فکر رفتن تو داشت منو میکشت. ولی الان خیالم راحته. تصمیم گرفتم همینجا بمونم. ولی خب نسبتی که بینمون هست و هنوز نتونستم قبول کنم. میدونم هیچ اجباری نداری. خیالت راحت. همین که الان روبرون وایستادی برام کافیه. فقط مال منی. همین برام کافیه. آیسان، برای اینکه نرفتی و ولم نکردی ممنون. حامد، چای میخوری؟ بریزش بیرون. نمیخورم. مگه من چی کار کردم که اینطوری حرف میزنی؟ دیدین حالا؟ هوام تاریک شد ولی هنوز هیچ خبری ازش نیست. بگو ببینم از کی منتظرش شدی؟ جلوی خودتون حرف زدیم مامان. حرف؟ به اون رفتار میگی حرف؟ منظورتون چیه؟ حامد، من فقط اینو میخوام که بذاری زندگیشو بکنه. چه خوب چه بد، هر چی که هست زندگی خودشه. چرا در جواب عذرخواهیش داری اذیتش میکنی؟ چرا به خاطر ازدواجش داری ازش تاوان میگیری؟ من تاوان میگیرم؟ من دارم ازش تاوان میگیرم؟ آخه تو چی میخوای؟ ازش چی میخوای؟ که خواهر طلاق بگیره و رو خودش لکه ننگ بندازه و بیاد خونت، بعد اون موقع تازه میخوای ببخشیش؟ تو چه جور برادری هستی؟
چرا داری با احساساتش بازی میکنی؟ شما چی میخواین مامان؟ دختری که آبرومونو با خاک یکی کرد برم استقبالش و راهیشو گلبارون کنم؟ یا بذارمش رو سرم؟ ببرمش به عرش و براش دست بزنم؟ یا یه سخنرانی حسابی بکنم؟ این دختره مگه آبرو برامون گذاشته؟ مگه عزت و شرفمونو حفظ کرده؟ نمیتونم که بهش جایزه بدم. چی جایزه ازت خواست؟ نخواستی، ولی حداقل اونو تو دوراهی عزیزاش قرار ندی. اونم فقط به خاطر یه ذره خودخواهی ما. من که بهت گفته بودم کسی اینجا نیت خیرتو درک نمیکنه، تازه با دشمنم میشن. نمیخواد بگی آیسان برگرده تو این خونه. حالا خودت دیدی؟ خودت شنیدی؟ خیالت راحت شد؟ آره راست میگی. خیلی اشتباه کردم که یه فرصت دوباره با آیسان دادم. یه اشتباه دیگه هم قول دادم به شما بود. ولی دیگه اشتباهمو تکرار نمی کنم مامان. قول و قرارا رو میذارم کنار و کاری که درست تر انجام میدم. بازم مادر و دختر زهرتون رو ریختی. ببینم خیالتون راحت شد دوتایی انتقامتون رو گرفتین؟ نمیتونی ساکت بمونی؟ شما دوتا تا حامدو نکشین خیالتون راحت نمیشه. بیشتر از مامان بابات، برادرت، بیشتر از همه ما عشقتو ترجیح دادی. هر کاری خواستی کردی. ولی چرا میخوای دوباره طلاق بگیری یا آبروی خودتو ببری دختر جون؟ تو چی فکر کردی؟ که الان برای ما پاک و معصوم میشی؟ اصلا اینطوری نیست آیسان. ما دیگه دلمون صاف نمیشه. الان دیگه برای ما اصلا قابل اعتماد نیستی. یه چیز دیگه، حامد برادر توه. به جز اون یه مرده. اگه برگردی حتی نمیذاره تو نفس بکشی. برای همین بهتره که اونی که عاشق شدی و باهاش رفتی کنار همون زندگی تو بگذرونی. زهره میز و قشنگ چیدی؟ بله خانم چیدم، فقط ژله هنوز تو یخچاله. وای چرا هنوز تو یخچاله؟ برو بیار، الان شروین میاد. برو بیار. الو شروین کجایی پسرم؟ خیلی نگرانت شدم. گفتی آیسانه که طلاق بدی زود میای اینجا. کجا موندی؟ بله مامان، من خودم بهتون زنگ میزنم، گوشیم داره زنگ میخوره. حالا میام اونجا خبر میدم. باشه مامان. خیلی خوب باشه، منتظر میمونم. تماس بگیر. خداحافظ. خداحافظ. الو. تا خیلی ذاتت خرابه. اینطوری نیست. هرچی که هست، ولی امشب بهم فهموندی که اشتباه کردم، بهت فرصت دوباره دادم. یعنی این که تو ولش نکردی. این حرف رو پشت تلفن نمیزنن.
من و تو باید همو بیرون ببینیم. بیا خونمون با هم حرف بزنیم. دیدنتون که هیچ، حتی نمیخوام توف اندازم تو روتون. فقط زنگ زدم بگم اگه دوباره بیاد التماس کنید ببخشمتون. هرچی دیدید از چشم خودتون دیدید. بهتر هوایی کاراتو داشته باشید. گوش کن شروین، اگه میخوای زنده بمونیم هیچ وقت نباید ریخته نحستو ببینم. حامد ببین چی میگم. الو؟ داداشم چی میگفت؟ خیلی عصبانی بود. بایدم عصبانی باشه. دوباره بهش زنگ نمیزنم. هر وقت آروم شد بعد صحبت میکنیم. قبل از حامد مامانم زنگ زد. یه ذره احساساتی شدم. خب میگفت برم اونجا. من الان میرم، زود برمیگردم. چطوری برمیگردی؟ تو به من گفتی که برای همیشه از خونتون رفتی. بعد الان داری میری اونجا؟ گفته بودم ولی چی؟ ولی نمیدونستم نظرت عوض میشه. منم باهات میام. چی؟ چرا انقدر تعجب کردی؟ مادر شوهرمه دیگه. در خونش برام بازه. منظورتو نفهمیدم. الان که تصمیم گرفتم همیشه کنارت بمونم، تنهایی نمیفرستمت بری. باهات میام خونه مادر شوهر. تو با من میای خونمون؟ الان به مامانم خبر میدم. نه نمیخواد. بعضی وقتا سورپرایز کردن کیف میده. من برم حاضر شم. چی شده حامد؟ چرا داری هرس میخوری خودتو اذیت میکنی؟ از اینجا برو تا عصبانیتم رو سر تو خالی نکردم. خب خالی کن. تو هم عصبانیت تو سر من خالی کن. آره خب من اصلا ازدواج کردم برای اینکه تو عصبانیت تو سر من خالی کنی دیگه. البته نه تنها تو. ازدواجم و ماه عسلم و همه دلخوشیام و آیسا نابودشون کرد. آخرش هم خودش فرار کرد و رفت پیش عشقش. بعدم تازه عروس تو خونه شوهر نشست بالا سر جنازه پدر شوهرش. الانم اگه باز چیزی مونده خودت تکمیلش کن. میخوام ازت بپرسم، من به آیسان گفتم که از این خونه فرار کنه، حالا داری تمام دق و دلیاتو سر من خالی میکنی؟ یک سر داری از کشتن و زنده موندن و عشق و نفرت درباره خواهرت بهم میگی. شده یه بار 2 دقیقه بشینی کنارم و 4 تا کلم حرف عاشقانه با هم دیگه بزنی؟ یا داری میگی به مادرت برسم یا نشستی از خواهرت برام حرف میزنی، حوصله‌ام سر میره. من کجای این داستانم؟ درست میگی. اینقدر فکرم درگیر برادر بودن و پسر بودن بود که یادم رفت یه وظیفه دیگه هم دارم. ببخشید نتونستم خوب اداش کنم. چه فایده ای داره وقتی من خودم باید یادت بندازم؟ لیلا از این به بعد خیلی هوا تو دارم.
تو هم که فقط حرف میزنی. کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.